خودتان را خوب ارائه کنید. یه بار اون قدیما دنبال کار میگشتم، این کارا رو کردم. یه نامه نوشتم و توی اون قابلیت هام و تمایلم به شغلم رو توضیح دادم. جواب اونا منفی بود. گفتن که جای خالی نداره. دفعه بعدی یه تلگراف فرستادم. بازم جواب منفی بود. بعد شروع کردم یه هفته هر روز با پست سفارشی براشون نامه بنویسم. ولی بازم جواب منفی بود. بعد به مدت 2 روز هر 2 ساعت یک بار براشون نامه فرستادم. تا اینکه بالاخره از شرکت به من تلگراف زدن که بیام و برم سر کار. هر کسی باید بتونه خودش سرویس ها و خدماتش رو به خوبی بفروشه. کیفیت و کمیت سرویس به قیمت و طول همکاری بستگی داره. برای اینکه به خوبی خدماتتون رو بازاریابی کنید، یعنی یک بازار همیشگی رو با یک قیمت مناسب پیدا کنید، باید یک فرمول مخصوص رو دنبال کنید. این فرمول عبارت است از کیفیت به علاوه کمیت به علاوه روحیه مشارکت و همکاری. این فرمول رو به یاد داشته باشید و سعی کنید براتون به عادت تبدیل بشه. بذارید این فرمول رو تجزیه و تحلیل کنیم تا مطمئن بشم معنای دقیق اونو فهمیدید. 1. رعایت کیفیت سرویس، یعنی اینکه به تمام جزئیات وظایفتون دقت بشه و در پربازده ترین حالت به انجام برسن. 2. رعایت کمیت سرویس، یعنی اینکه تمام خدماتی رو که میتونید انجام بدید، این کار با هدف افزایش خدمات رسانی‌هاتون و جمع‌آوری تجربه و مهارت جدید انجام میشه. 3. روحیه همکاری و مشارکت، یعنی با بقیه همکارها هماهنگ باشید. اجازه بدید در اینجا از تجربه‌ام با فرانک روزولت در کاخ سفید براتون بگم. این به شما نشون میده که چطور شاگردای این کلاس از همین اصول مهمی که تدریس کردیم بهره میبرن. یادتون باشه که بهتون گفتم سعی کنید سرویس بهتر و بیشتری نسبت به پولی که دریافت میکنید ارائه کنید و با روحیه و برخورد مثبت همین کار رو بکنید. در سال 1933 وقتی قرار شد برای رئیس جمهور کار کنم، اول کار هیچ حرفی از دستمزدم نزدن و معلوم نبود که کی اصلا قراره به من حقوق بدن. حدود 3 ماه اونجا بودم تا یک روز فرانک روزولت ازم پرسید که چقدر حقوق میگیرم و چه کسی به من حقوق میده. در جواب گفتم آقای رئیس جمهور، این چیزی که من خودمم میخوام بفهمم، چون تا حالا کسی به من چیزی نداده و در این باره با من حرفی نزدن. بهش گفتم که چند مدته که پیشتون کار میکنم و تا حالا ازتون هیچ پولی و مزایایی نخواستم و نمیخوام. اما اگه اصرار دارید سالی $1 بهم بدید. اونم همین کارو کرد. در مدتی که به رئیس جمهور یا اعضای کابینش خدمت میکردم شروع به نوشتن کتاب کردم. توی سال اول 6 کتاب نوشتم. کتاب بیاندیشید و ثروتمند شوید که منو مشهور کرد هم جز اون 6 کتاب بود. وقتی اون کتابو می نوشتم قصد نداشتم چاپش کنم. فقط برای خودم می نوشتم تا بتونم در اون اوضاع به هم ریخته بود در اون هرج و مرج ذهنمو مثبت نگه دارم. بعد از 3 سال که از خدمت رئیس جمهور معاف شدم، نوشته‌هامو مرور کردم و تصمیم گرفتم تنها کتابی که چاپ کنم بیاندیشید و ثروتمند شوید باشه. وقتی اونو به ناشرم نشون دادم بهم گفت چی توی این کتابه که فکر میکنی میتونه خوب فروش بره؟ بهش گفتم باید خودت بخونی تا بفهمی. اون کتابو به خونه برد و خوندش. حتی کتابو به کارمنداشم داد تا خط به خط اونم بخونن. بعد روی اون رأی‌گیری کردن. نتیجه منو شگفت زده کرد. اونا فکر میکردن که این کتاب بهترین کتابی بوده که تا حالا به اونا پیشنهاد شده. کتاب رو چاپ کردن و یکی از پرفروش‌ترین کتابا شد. بیشتر از $18 میلیون فروش داشته و احتمالاً وقتی من هنوز زنده باشم چند میلیون دلار دیگم فروش بره. به چندین زبان زنده دنیا ترجمه شده و حتی گاندی رهبر هند هم از این کتاب تقدیر کرده. البته من از شما انتظار ندارم که سالی $1 حقوق بگیرید، اما همیشه در نظر داشته باشید که بیشتر از پولی که دریافت میکنید خدمت کنید. چرا؟ برای جواب این سوال اجازه بدید چند تا از فواید این کار رو براتون بشمارم. این کار باعث میشه که در دراز مدت بازدهی بیشتری داشته باشید. باعث میشه که روابطتون با بقیه و مشتریاتون خیلی توسعه پیدا کنه. منجر به رشد روحی و فیزیکی میشه، چون سعی خواهید کرد
مهارت و کارایی خودتون رو زیاد کنید. شما رو در برابر از دست دادن شغلتون محافظت میکنه و شما رو در جایگاهی قرار میده که بتونید خودتون شغل و شرایط کارتون رو تعیین کنید. از اونجا که همیشه به دنبال ارائه یک سرویس بهترید، باعث میشه که قوه تخیل شما هم بالا بره. به علاوه این تنها دلیل منطقیه که با اسناد به اون میتونید تقاضای اضافه حقوق یا افزایش دستمزد بکنید. برای اینکه اگه کارتون رو خوب انجام ندید، پس حق این رو هم ندارید که دستمزد بیشتری بخواید. نقاط ضعف و قوت شما چیست؟ آیا ارزش واقعی خودتون رو میدونید؟ هر آدمی خودش بهتر از هر کس دیگه خودش رو میشناسه. اگه میخواید موفق باشید، باید روی همه چیز شناخت داشته باشید، حتی خودتون. باید همه ضعف‌های خودتون رو بشناسید تا اونا رو پوشش بدید و بهبود ببخشید، یا اینکه کلاً حذفش کنید. باید نقاط قوت خودتون رو بدونید تا وقتی میخواید خدمات بدید و برای کسی کار کنید، توجه بقیه رو بیشتر به اونا جلب کنید. فقط با آنالیز دقیق خودتون میتونید خودتون رو بشناسید. همونطور که سالانه درآمد خودتون و اجناس خودتون رو بررسی میکنید، میتونید سالانه شخصیت و نقاط ضعف و قوت خودتون رو هم بررسی و تحلیل کنید که برای رسیدن به موفقیت ضروریه. در این بررسی ها باید سعی کنید که نقاط ضعف و قوت خودتون رو بشناسید و روی اونا کار کنید. و در ضمن متوجه میشید که آیا نسبت به قبل پیشرفتی کردید یا نه. اگه آره، چقدر؟ اگه میخواید پیشرفت کنید، باید هر روز نسبت به قبل بهتر بشید، حتی اگر روند بهتر شدنتون خیلی آهسته باشه. تصمیم یا تردید؟ بررسی 25,000 نفر که شکست رو تجربه کردن نشون میده که یکی از عمده‌ترین دلایل شکست این افراد تصمیم گیری ضعیف بوده. تردید که مخالف تصمیمه، یه دشمن عمومیه که هممون باش مواجه شدیم و میشیم. مطالعات روی افرادی که تونستن ثروتشون رو به بالای 1,000,000 دلار برسونن نشون میده که همه اونها این توانایی رو داشتن که سریع و قاطعانه تصمیم بگیرن و اگرم در تصمیماتشون تغییری ایجاد کردن، این تغییرات آهسته بوده. آدمایی که نمیتونن موفق باشن بدون استثنا در تصمیم گیری خیلی ضعیفن و خیلی زمان میبره تا یه تصمیم بگیرن. از طرفی هم تغییر تصمیمم تو این آدما خیلی سریع و آنی اتفاق میفته، به طوری که گاهی هر روز فکرشون رو عوض میکنن. نظر و تصمیم این دسته از آدما خیلی راحت تحت تاثیر نظر بقیه تغییر میکنه. اونا اجازه میدن روزنامه‌ها و بقیه مردم براشون تصمیم بگیرن. اما بدونید نظر دادن ارزونترین کار روی زمینه. همه منتظرن که راجع به کار بقیه نظر بدن و متاسفانه شکست خیلی هم به این دلیل بوده که نظرات غیر کارشناسی و گاهی مسخره بعضی از دوستانشون رو گوش کردن و نظر دوستشون اعتماد به نفس و طرحشون رو نابود کرده. هر کس برای خودش قدرت تفکر داره. از این قدرت استفاده کنید تا بتونید تصمیم بگیرید. اگه برای اتخاذ یک تصمیم درست و عاقلانه به راهنمایی و اطلاعات دیگران نیاز دارید، دقت کنید که فقط به حرفای اونا گوش بدید و هیچ وقت هدف و تصمیمی که دارید رو بهشون نگید تا راهنمایی اونا براتون تأثیر منفی نداشته باشه. افرادی که ریسک کردند. مهمترین تصمیم تاریخی شهروندان امریکایی در 4 جولای 1776 در فیلادلفیا وقتی گرفته شد که 56 نفر اسنادی رو امضا کردند که یا باعث آزادی تمام امریکا میشد و یا میتونست منجر به اعدام خودشون بشه و به این ترتیب 4 جولای روز استقلال امریکا از استعمار انگلستان شد. میشه از این واقعه درس بزرگی گرفت. تقریبا همه مردم امریکا تاریخ این تصمیم حیاتی رو در تقویم حفظ هستند، اما شاید کمتر کسی توجه کرده باشه که گرفتن این تصمیم در اون زمان چقدر جرأت و جسارت لازم داشته. معمولاً ما تاریخ رو اونطور که تو مدرسه بهمون درس داده شده بلدیم. ممکنه تاریخ رخ دادن اتفاقات و اسامی افراد رو بلد شده باشیم، ولی معمولاً از عزم راسخ اون افراد چیز زیادی نمیدونیم.
کسی که میخواد توی زندگیش موفق باشه باید این جرأت رو داشته باشه. جرأتی که تاریخ ساز باشه. به یاد داشته باشید که امریکا، کشوری که اقتصاد و تکنولوژی اون در سطح بالای قرار داره، از یک تصمیم تاریخی در 4 جولای که 56 نفر با همفکری به اون رسیده بودن زاده شد. بعدها این تصمیم به سربازها روحیه داد که شکست رو قبول نکنن. قدرتی که به این ملت آزادی داد همون قدرتیه که باید توسط تک تک افراد که میخوان روی پای خودشون بایستن استفاده بشه. برای رسیدن به موفقیت باید این 6 اصل رو در نظر داشت. خواستن، تصمیم، باور، صبر و پافشاری، نبوغ و طرح سازماندهی.